تا بیان یه روبی طول میکشه. لطفا بشینیم. بفرمایید. میگه چرا باهاش نرفتم. خب شما هم بگو خوشم نمیاد که تو اتاق یه مرد غریبه برم. خودش رفت یا شما فرستادیش؟ من که خیلی دلم میخواد اون کل شب و از اتاق بیرون نیاد، ولی این ممکن نیست. گوشیت زنگ میزنه مامان. الو. چطوری عزیزم؟ از وقتی رفتی دیگه زنگ نزدی. انوشه؟ آره، مگه شمارمو نداری؟ نه نگاه نکردم. باشه ببین، عروس دوماد رفتن ماحصل. کجا؟ لندن. وای